الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، برادر عباره را ارسال نموده اند و خواسته اند که بگوییم که آیا همین عباره از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت شده است یا نیست. البته این عباره در موضوع بدعت است. عباره چنین است که کل محدثة بدعه و کل بدعة ضلاله و کل ضلاله فی النار. هر یک چیزی نو پیدا شده در دین بدعت است و هر یک بدعت که در دین به وجود آمده است ضلالت و گمراهی است و هر یک چیزی که ضلالت و گمراهی است عاقبتش نار و جهنم و سوزان است. برادر خواستند بگویم که آیا همین عباره از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت شده است یا نیست؟ بله، در دو حدیث این عباره ثابت شده است. در حدیث جابر بن عبدالله رضی الله عنه و در حدیث دیگر عرباد بن ساریه رضی الله عنه. در حدیث عرباد بن ساریه رضی الله عنه این جمله کاملا نآمده است، یک کلمه آخرش نآمده است، لیکن این چنین است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند و ایاکم و محدثات الامور، یعنی من شما را منع میکنم، برای شما حرام است چیزهای نو پیدا شده در دین، خود را از چیزهای نو پیدا شده در دین دور بگیرید. یعنی چیزهای نو پیدا شده در دین بدعت است. در دوامش گفتند فإن كل محدثة بدعه، همانا که همه چیزهای نو پیدا شده در دین این بدعت است، بدعت گفته می شود. و کل بدعت ضلاله، و هر یک بدعت این گمراهی است. گفتند این روایت رو، این حدیث عرباد بن ساریه رضی الله عنه رو ابو داوود در سننشون با رقم 4067 روایت میکنند و اول این حدیث به نهایت معروف است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند فمن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. هر کسی که از شما زندگی میکند البته اختلافات زیادی را میبیند و در همین زمان اختلاف نجات شما در چه است؟ در چنگ زدن به سنت است. چنگ بزنید به سنت من و به سنت خلفای راشدین من و چنگ نزنید به بدعت و از بدعت دور باشید و برای بدعت برای شما حرام است. از بدعت دور باشید و بدعت را ترک بکنید، زیرا هر یک چیزی که در دین نو پیدا شده است بدعت است و همه بدعت ضلالت است. تا همینجا آمده است. و در حدیث جابر بن عبدالله رضی الله عنه این جمله که ما به شما با عباره که برادر میخواهند بفهمند کاملا آمده است که حدیث جابر بن عبدالله رضی الله عنه را نسائی در سننشان روایت میکنند و علما صحیح گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند، یعنی جابر بن عبدالله میگن که زمانی که پیامبر خطبه میکردند در خطبهشون میگفتند که ان اصدق الحديث کتاب الله و احسن الهدي هدي محمد صلی الله علیه و سلم و شر الامور محدثاتها و كل محدثة بدعه و كل بدعة ضلاله و كل ضلاله في النار. همانا که راستترین صادقترین سخن این کتاب الله است و بهترین راه و رویش و منهج و هدی محمد صلی الله علیه و سلم است و بدترین چیزها نو پیدا شده است در دین و هر یک چیزی نو پیدا شده در دین بدعت گفته می شود و هر یک بدعت ضلالت است و همه زلالت در آتش است. بارک الله فیکم. البته این حدیث هم صحیح است، پس فهمیده می شود که این عباره ثابت شده است و از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. و بدانید که هر یک عملی که انجام داده می شود و گفته می شود که همین عمل انجام دادنش ثواب دارد، پس این عمل را از دین گفته شده است، باید دلیل داشته باشد. هر کسی که یک عملی را انجام می دهد که پیامبر صلی الله علیه و سلم انجام نداده اند، صحابگان انجام نداده اند و میگوید که همین عمل دینی است، عملی ثواب است، بداند که این بدعت است. با سخن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که مادرمون عایشه رضی الله عنها روایت میکنند از حدیث امام بخاری با رقم 2697 و از حدیث امام مسلم با رقم 1718، یعنی این حدیث متفق علیه است، بخاری و مسلم روایت میکنند که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. هر کسی که چیزی نوی را در امر ما، در کار ما پیدا بکند، به وجود بیاورد در حالتی که ما این عمل را انجام نمیدادیم، پس عملش رد است. یعنی هر کسی که در دین یک عملی نوی را به وجود بیاورد
در حالتی که ما این عمل را انجام نمیدادیم موافق عملی ما نیست، پس این عملش چیست؟ رد است، قبول نیست. و این چنین امام مسلم با رقمی این چنین 1718 و 19 روایت میکنند که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که مادرمون عایشه رضی الله عنها از پیامبر صلی الله علیه و سلم خبر دادند من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. هر کسی که عملی را انجام بدهد که موافق عملی ما نیست، پس این عملش رد است. انا با همین ضوابط بدعت و تمامی یعنی عاقبت بدعت رو فهمیده می شود. و این عباره که اومده است ان كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، این از حدیث عرباض بن ساریه و از حدیث جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وارد شده است که روایت ابو داود و سنن نسائی است. حیاکم الله و بیاکم.